این موتوری که میبینید تقریبا 70000 یورو قیمتش است و این موتور تقریبا 200000 یورو قیمتش، یعنی اردوی از این جمع بکنیم 270000 یورو ارزششان میشه. و اینو میخوایم به شکل رایگان به تو آموزش بدم که چه قسم میتونی از یا به دست برید. تو هم این ویدیو مخصوص کسایی هست که میخوان موتورهای لوکس داشته باشن، زندگی خوب داشته باشن و پول داشته باشن. همون قسمی که میبینید این موتورها رو ما با زحمت بسیار زیاد خریدیم و اگر میخواید تو که در آینده از این قسم موتورها داشته باشی، ما بعد راهی رو میگم، تپسای رو برات میگم که تو را موفق میسازه تو از این موتورها بخرید. و تمام این محاسبات من منطقی برای شما انجام میدم تا خودتون باور بکنید بله اگر این کارا رو در گذشته شما انجام میدادین، امروز شما صاحب از این موتورها بودین. اگر در افغانستان هستین، امریکا هستین، اروپا هستین، هر جای دنیا که هستین، شما به استراتژی نیاز دارین که بتونین از این موتورها بخرید. مثلا اینجا این موتوری که است تقریبا قیمتش 200000 یورو است که شما با کارمندی نمیتونین اینجا بخرین به هیچ وجه. حتی اگر شما یک کارمندی باشین که با 5000 یورو در ماه معاش دارین. ما روز تا شام کار میکنیم با 2500 یورو یا 2000 یا 2000 دلار یا 1000 دلار. چگونه میتونم با یک استراتژی خوب بتونم که از این موتورها بخرم؟ امروز من اینجا برای شما میگم. فقط یک استراتژی ساده که کار میتونه، کاری است که ما خودم انجام دادیم و برای من نتیجه داده و مرا امروز صاحب از این موتورها ساخته. اگر تو از دسته افراد حسود و کسایی هستی که در زندگی هیچ گاهی به موفقیت خود نمیرسه، این ویدیو مربوط تو نمیشه و فقط مربوط کسایی میشه که امروز میخواین تا تلاش بکنن و امروز میخواین صاحب از این موتورها بشون. حتی با 10 دلار شما میتونید شروع بکنید و صاحب یک موتور، صاحب یک زندگی شوین، ولی زمان میبره. من امروز مکمل فرمول رو شما خواهم گفت. حالا بریم از کم شروع بکنیم. شما بالای بیت کوین سرمایه گذاری میخواستین از 5 سال قبل انجام بدین. اگر فقط هر ماه 10 دلار یا 10 یورو شما بالای بیت کوین منداختین، امروز چقدر شما پول داشتین و شما چقدر بیت کوین داشتین؟ یعنی هر ماه بدون از اینکه ببینی قیمت به کدام طرف روان است تو بیت کوین میخرید و 10 دلار کی میتون در افغانستان هم انجام بدین. 10 دلار یعنی کمترین پول است که شما میتونید سرمایه گذاری بکنید. کمترین پولی که هست. شما تو در افغانستان بالای 10 دلار شما مصرف اینترنتتان هست. البته در افغانستان شما میتونید بالای 50 دلار پول بندازین داخل سرمایه گذاری در ارزهای دیجیتال، خصوصا بیت کوین. ما برای شما یک چیز دیگه هم بگم. اگر شما نو هستین و میخواین سرمایه گذاری بلند مدت انجام بدین، هیچ گاهی پشت آلت کوین ها نروین. همیشه وقت بالای بیت کوین و اتریوم ترید بکنید. یعنی 70% پولتون بالای بیت کوین باشه، 30%ش بالای اتریوم باشه. پول شما همیشه وقت استیبل باشه، یا اینکه یک سود منطقی بکنید یا هم ضرر منطقی داشته باشید. در صورتی که ضرر اصلا نداره، اگر شما در 4 تا 5 ساله و 10 ساله ازی ببینید، اگر شما هر ماه 10 دلار داخل بایننس یا داخل هر صرافی منداختین و ایده 5 سال ادامه میدادین که در 5 سال 60 ماه میشه و مکمل پول شما 600 دلار آمریکایی میشد که شما سرمایه گذاری میکنید اینجا، که تقریبا شما 0.046 دانه بیت کوین میداشتین در حال حاضر. که امروز ضربش بزنیم چند دلار میشه؟ قیمت امروز بیت کوین 96000 دلار تقریبا است که شما در روش 4400 4500 دلار داشتین. اگر یورو منداختین امروز شما یورویش داشتین، یعنی با 10 دلار شما امروز داشتین 4500 دلار آمریکایی داشتین. فقط با 10 دلار اگر شما ماهانه سرمایه گذاری میکنید. حالا در افغانستان 5000 دلار یک موتور میته که شما زیر پای خود بگردانید. حالا در اروپا و آمریکا بیا نیست، ولی در افغانستان 5000 دلار میتونید. حتی در اروپا میتونید 5000 دلار یک موتور بخرید، در آمریکا میتونید 5000 دلار یک موتور بخرید. ولی اگر شما از این موتورها میخواین، شما باید پول زیادتر بالای سرمایه گذاری میکردید. البته در اروپا کار ناممکن نیست. 500 یورو یا 1000 یورو را هر کسی نه، 500 هر کسی میتونه که سرمایه گذاری. 100 یورو را هر کسی میتونه. اگر شما به جای 10 یورو به جای 10 دلار 100 دلار سرمایه گذاری میکنید برای 5 سال، فقط ضرب 10 بکنید 4500 که امروز است ضرب 10 کنید 45000 دلار آمریکایی میشد با فقط 6000 دلار آمریکایی که شما سرمایه گذاری میکردید. یعنی اینی از سرمایه گذاری که در بلند مدت شما انجامش میدید و منجر به این میشه که شما پول پیدا بکنید، نه ای که فقط بین آلت کوین بخرین، پیپ کوین بخرین، شت کوین بخرین، نه هم ترت کوین بخرین. قسمی که باز خدا کنه شما را پولدار کنه، این نمیشه، اتفاق نمیفته. ولی سرمایه گذاری اصلی بیت کوین و اتریوم است و خصوصا بیت کوین است و پشت دیگه‌اش نمیگردم. و حالا شما اگر در ظرف 5 سال و
هر ماه $500 شما سرمایه گذاری میکنید، امروز چقدر بیت کوین داشتید، امروز چقدر پول داشتین، آیا میتونستید این موتور بخرید یا این موتور بخرید؟ ما براتون نشون میدم. سال 2017 من بیت کوین خریده بودم که امروز تونستم این موتور رو بخرم که 5 سال معادل است به 60 ماه میشه و هر ماه $500 معادل به $30,000 آمریکایی میشه. شما اصلا خبر نشدین ولی هر ماه 500 شما تمام پول اصلی شما $30,000 آمریکایی شد. و اینو ببینیم که هر ماهی که سال 2019 حسابش کنید، 2018 حسابش میکنید، 2020 حسابش میکنید، ببینیم که چقدر بیت کوین تو می‌داشتی. هر ماه می‌خریدی بدون از اینکه ببینی قیمت بالا میره یا پایین میره. در سال 2019 0.30 بیت کوین داشتی، 2020 0.50 یعنی نیم دانه بیت کوین، سال 2021 هم با اون پولی که سرمایه گذاری کردی 0.40 دانه بیت کوین، 2022 0.60 دانه بیت کوین، 2023 0.50 دانه بیت کوین تو میتونستی بخری در سال فقط با $500 آمریکایی. پس تمام بیت کوینایی که جمع بکنم 2.30 دانه بیت کوین می‌داشتی تو. فینال 2.30 دانه بیت کوین از ضرب $96,000 آمریکایی ببین که چقدر پول پیدا کردی که تو با سرمایه گذاری $30,000 تو $222,000 آمریکایی به دست آوردی و این موتور میتونید قشنگ بخرید. و در آلمان یک قانون هست که شما ارزهای دیجیتالتون اگر از یک سال زیاد نگاه میکنین او تکس فری میشه، یعنی تکس دیگه برش نمیتین و میتونید قشنگ بری یک دانه پورشه $200,000 بخری، ولی میتونید باز دوباره همین قسم پیش بری تا با آینده بهتر و تا اینکه میلیونر شوی. امروز با این استراتژی که برای تو گفتیم. والا فرض کو اگر با تو ماه $1,000 آمریکایی اینجا میگذاشتی نه 500، امروز تو تقریبا $500,000 داشتی در 5 سال گذشته تو هر ماه $1,000 داخل بیت کوین مینداختی. آیا شما فکر بکنید که نه دیگه این تمام راه است خلاص شد بیت کوین 96,000 یا 1 لک رسید دیگه بالا نمیره؟ نه خیر. همین ویدیو یادتون باشه ما 2-3 سال بعد ما باز این ویدیو رو شاید بالا کنیم اگر زنده بودیم، اگر خداوند برای ما عمر داده بود. نه پس دوباره میمونیم این ویدیو رو که ببینید ما 3 سال قبل برای شما گفتم یا 2 سال قبل گفتم اگر شما بیت کوین بخرین و نگهداری بکنین امروز صاحب سود میشین. اما قسمی که در سال 2022 که بیت کوین $16,000 آمریکایی بود ما زبان موی کشید، همه قدر میگفتن در سوشال میدیا که بیت کوین بخرین بیت کوین و همه گیرش خنده میکردن، بالا این ویدیو جور میشد دیوانه است پاگل است که فلان بسم الله. ولی امروز ما صاحب از شدیم. چرا؟ به خاطر که در جای درست سرمایه گذاری که و کلمه کار میکنه. پس اگر میخوای که مثل ما وارد شوی پس حرفایی که میزنم باید به دقت بشنوی و برش عمل بکنی. فقط شنیدن اینجا کافی نیست، باید عمل داشته باشی. و تریدینگ در ارزهای دیجیتال به این خلاصه نمیشه که شما فقط همین قسم هر ماه پول بندازین. شما فایده گرفتین 30,000 شما مثلا با $2,00,000 تبدیل شده در ظرف 5 سال و 5 سال پیش رو همچنان همین قسم پولایی که امروز سرمایه گذاری میکنین بالا میره. چی میشد اگه این پولا رو شما فقط حفظ میکنین داخل بانک؟ تورم ارزش پول شما را از بین میبرد. $30,000 یا $30,000  5 سال قبل $30,000 امسال نیست. کسایی که در اروپا و امریکا هستن زیادتر میتونن تورم قشنگ درک بکنه و در کسایی که در افغانستان همچنان یک بوجیار چقدر قیمت شده در افغانستان، یک وقت چقدر ارزان بود، برنج، روغن، همه چیز اینا تورم است. یعنی مواد ارزشش به مو ارزش همیشه وقت باقی میمونه، فقط پول به ارزش میشه. مثلا شما در اروپا قبلا با $20 یا $30 یا $40 یا $50 شما میتونستید خیلی غذا و پروداکت بخرید، ولی امروز با 100 تا 200 یورو نمیتونین چیز درست بخرین. چرا؟ به خاطر که ارزش پول پایین رفته. و این است که اگر شما پول نقد نگاه میکنین شما همیشه وقت زیان یا نقص هستین و به این دلیل است که شما باید سرمایه گذاری بکنید تا که یک زندگی بهتر داشته باشین. یک وقت یک موتور سوار شوین که کسای دیگه سوار نمیشد و بدون شک کسای دیگه موتور سوار میشه که 2-3 سال خوری و زاری رو ببینه. حالا شاید بگی که من 500 یورو ندارم، من نمیتونم این پول بگیرم. من قشنگ بهت میگم که تو میتونی ماهی 300 یورو داشته باشیم، فقط با یک استراتژی ساده. همه ما شما در اروپا هستیم صبحانه به خاطر که در اینستاگرام یا فعالیت رو که یک عکس کافی بگیریم باید بندازیم که من کافی نوشیدم، کافی استارباکس نمیفهم چرت باکس نامایی که خودتون میگذارین برش، یا که رفتیم برگر فلانه، برگر مکدونالدز یا KFC را خوردم یا نمیفهم برگر کینگ خوردم یا را خوردم که استوری میگذارین، یا با دوستا با رفیقا امروز سیاحت طرف کجا رفتم، امروز در نایت کلاب چی، امروز من قیلون زدم، امروز من سیگارت مالبرو نمیفهم یا را زده رستم. این مصرفایی که میکنین، یعنی اگر واقعا میخواین که موتور را داشته باشین در غیر صورت گپایی که میزنم کلش قصه مفت است. شما باید سیگارت مثلا ترک بکنین یا کمش بکنین، پولای سیگارت بالای ارزهای دیجیتال بندازین، پولای کافی که روزمره شما مینوشین بگذارین بالای ارزهای دیجیتال بگذارین. شما پیزا و نمیفهم برگر یا که بدن شما را از بین میبره و چاق و چلیتون میکنه اونا را باید از بین برین و سرمایه گذاری بالای ارزهای دیجیتال بکنین. یا اینکه سفرهایی که مثلا شما 1 سال کار میکنین بعدش پول 1 سالتون که جمع کردین تکس دادین با چی زحمت کشیدین باز میرین یک لب بحر و لب بیچ باز استوری و که ما چقدر باگجری زندگی میکنم باز میری یک دونه دسکاول یا یک دونه قبچق یا یک دونه تلفن رم که قرضه گرفتی که زندگیت برباد کردی با اون نشان میتی و بایکای مختلف کالای متنوع را میپوشی به خاطر که به مردم نشان میدی که خوبش هستی، بجای از یا سرمایه گذاری که اساسا بالای ارزش دیجیتال روزانه 10 یورو مصارف و غیره و ناقی تو هست. بدون شک بردیم
در اروپا هستی، کار میکنی و کارمند هستی، 10 یورو را بدون شک مصرف میکنی. یک روز 10 یورو مصرف نکنی، 2 روز بعد 50 یورو مصرف میکنی. پس این پولا رو آهسته آهسته روز 10 یورو به خود جمع بکن و ماهی 300 یورو میشه. میتونی که بری وارد شوی. حالا بگی چه قسم من بخرم، نمیتونم بخرم فلان اسمدان. صرافی بایننس بهترین جای شما میتونید برین کارت بانکیتون وصل بکنید و برین بخرید. طریق خریدش هم بر شما در ویدیو گفتیم، در بالا براتون میاد. اگر نمیفهمین چه قسم ثبت نام میشه، لینک صرافی بایننس در پایین است، برین ثبت نام بکنید و بعدش میتونید که نمی کاره مداوم انجامش بدین، یا اینکه یک هارد والت برای خود تهیه بکنید، داخل هارد والت اتوماتیک برین بخرین و اونجا نگهداری بکنین ارزهای دیجیتال خود. و شما مثلا بعد از اینکه مصارف خود کات کردین و شما پولتون وارد کردین و از بایننس استفاده کردین، یا اینکه یک هارد والت یا مثلا هارد والت ها مانند لیجر از لینک از اون در پایین از برین سایتش میتونین خریداری بکنین و تمام از این چیزا اختیاری است، شما میتونین انجام بدین. و همچنین این گپایی که میذارم شاید هم هیچ وقت به حقیقت منجر نشه. این کار است که ما در گذشته انجام دادیم و امروز صاحب از این موتر و صاحب از یا شدیم و هیچ گارانتی وجود نداره که در آینده این کار حتما انجام میشه. پس به این خاطر تو باید بری و هی آپدیت باشی و هی این کارا رو انجام بدی. بالای طلا میتونی سرمایه گذاری بکنی، بالای سهام میتونی سرمایه گذاری بکنی، بالای هر آن چیزی که تو میفهمی که قیمتش بالا میره و ضد تورم است بالایش باید سرمایه گذاری. تمام. و اگر میخوای که به این موفقیت برسی، پس حرفایی که زدم درست گوش کن و برو برش عمل بکن. نباشه مثل نفرایی که فقط حرف میزنه و عمل نداره. اگه این گونه باشه هیچ گاهی به زندگی نمیرسیم و هیچ گاهی زندگی خوش ما نمیبینیم. تصمیم به دست شماست. شما میخواین یک زندگی لگژری و لوکس داشته باشین و دور از دغدغه‌های کار و بار و نفهم از یاد داشته باشین، یا اینکه برین به اون زندگی که 99% مردم پیش میره و اون کارو میکنن، شما هم برین اون کار انجام بدین. اگر که واقعا زندگیتون تغییر میخواین بدین، حتما سابسکرایب داشته باشین که از این ویدیوها زیادتر ببینین، شاید بتونم که یک روز با یک حرفم زندگیتون تغییر بدین. اگر نه که میتونی که مرا بخی بلاک بکنی و ویدیوی من دیگه نبینی، چون شاید سرت بد بخورم با گپایی که میذارم، شاید بعضی کسا سرش بد میخوره، ولی ما اینجا نامدیم که همه خوشحال بسازم. من با حرفایی که میزنم دوست دارم که مردم موفقیتش ببینم، مردم خودم فارسی زبانای ما و خصوصا مردم افغانستان که مرا فالو دارن و امروز ویدیوهای مرا میبینن و میخوایم گلگوی خوب برای اونا باشم. اگر میخوای زندگی تغییر بخوره، همراه ما باشین، در غیر صورت مرا بلاک که دیگه ویدیوهای مرا نبینی. الله حافظ، نگهدار همه شما. You ain't by that fast life, 100 on the dash with the cash light. You ain't by that fast life, 6 speed, yeah I'm smashing on the gas.